بچه‌های جنگل دکا بهش میگفتن پسته خوله دست و پاچوله. پسته حتی تو خونم آرامش نداشت و زندگیش پر بود از داد و فریاد و دعواهای مامانش. اون عمیقاً دوست داشت کنار خانوادش آرامش داشته باشه. شاید برای همین بیشتر با افراد مسن‌تر از خودش وقت می‌گذروند که کمتر مسخرش می‌کردن. پسته نه خل بود نه چل، فقط به طور مادرزادی بال چپش کج بود. وقتی پسته 1 سالش شد، پدرش پفک، معروف به پدرخوانده جنگل که موش کوری ثروتمند و با نفوذ بود، با مشورت همسرش روباه مکار یک متخصص پرواز گران قیمت و به نام جغد دانا استخدام میکنه. هدف این بود که پسته بتونه در مسابقات بین‌المللی پرواز به طرف ماه دکا آماده بشه. مسابقه بزرگی که هر 2 سال یک بار برای حیوانات کره زمین به میزبانی جنگل دکا برگزار میشد و سودآوری هنگفتی میتونست برای پفک که شهردار جنگل نیز بود به همراه داشته باشه. فرد برنده باید میتونست بالاتر از ماه دکا که یک علامت شبیه ماه روی نوک دکل مخابراتی بلند، حتی بلندتر از کوهها، پرواز کنه. افتخاری که فقط نصیب پسر جغد دانا شده بود. انتخاب جغد دانا برای آموزش مثل بقیه انتخاب‌های پفک بود. افتضاح. البته شاید تقصیر نداشت چون پفک یک موش کور بود. جغد دانا یک دکتر تجربی بود که کارشو از اجدادش یاد گرفته بود و همیشه کندی و بدی آموزششو گردن دانش آموزانش مینداخت. کفی عموی پسته که چند هفته ایمدش خبری نبود، در نشریه معروف خودش کفی گاردین متن‌های انتقادی تندی علیه برادر و نزدیکان او چاپ می‌کرد. او از منتقدین تند تیز برگزاری مسابقات بین‌المللی پرواز نیز بود، چون معتقد بود داوری که برنده مسابقه رو اعلام می‌کنه خودش هیچگاه نمی‌تونه به اندازه ماه دکا پرواز کنه که برنده بودن کسی رو متوجه بشه و تایید یا رد کنه. یا اعتقاد داشت امثال جغد دانا باید یک زندانی باشند نه یک معلم. بگذریم. پس از گذشت چند ماه تنها چیزی که پسته واقعا یاد گرفته بود فقط یک جمله تکراری از جغد دانا بود: قدرت و ثروت علم رو به استخدام خودش در میاره پسر، پس بچسب به حیوانای با نفوذ. پسته از اینکه برخی حیوانات دنیا رو به چشم پول میبینن خیلی ناراحت میشد، ولی چون پدر و انتخابهای پدر رو باور داشت، معتقد بود چیزهایی که آموخته هر چند کم به نظر برسه ولی مطمئناً برای رسیدن به هدف کافیه. روز مسابقه فرا میرسه. پسته طبق انتظار نه تنها مقامی کسب نمیکنه، بلکه وقتی با پرنده های قوی مثل عقاب طلای جغد روبرو میشه میفهمه از سطح مسابقات خیلی عقب تره. اعتماد به نفسش به طور کامل فرو میریزه و متاسفانه حتی دستشویش هم نمیتونه کنترل کنه و پرهای قشنگ جفت پاهاش همگی خیس میشن و سوژه تمسخر اطرافیان فراهم میشه. پسته از خجالت بلافاصله اونجا رو ترک میکنه و تصمیم میگیره از جنگل فرار کنه، ولی قبلش میره خونه و کوله پشتی آبیشو برمیداره و بدون نقشه قبلی راه میفته به طرف غرب که خونه انسان‌ها بود. چند روزی میگذره و پسته بیرمق از فرط خستگی ناشی از یک راه طولانی از حال میره. به هوش که میاد متوجه میشه داخل زندانی کوچک گرفتار شده و دخترک زیبا در حال تماشاشه. یه روزی طول میکشه که بفهمه چه اتفاقی براش افتاده. بله، پدر دخترک بیرون جنگل توتی زیبایی روی زمین پیدا میکنه
و وقتی متوجه میشه زنده است با خودش میاره خونه و درمانش میکنه و به عنوان هدیه میده به دخترش کاترین. کاترین خیلی پسر رو دوست داشت و هر از گاهی اونو از قفس بیرون می آورد و باهاش بازی میکرد. ولی خب بین عشق کاترین و چیزی که پسته واقعا دوست داشت اختلافی بود اندازه یک دنیا. پسته متوجه شده بود که شاید تا آخر عمرش در زندان عشق کاترین محبوس بمونه. برای همین تصمیم میگیره خاطراتش رو یادداشت کنه تا شاید روزی برسه به دست. پاسخ این سوال خود پسته هم نمیدونست، ولی خب از بیکاری بهتر بود. حقیقت این بود پسته افسرده بود و نیازمند یک پزشک واقعی، یک خانه و یک سرپرست واقعی، یک دوست و همدم و حتی همسر و مهمتر از همه آزادی. چیزهای پیش پا افتاده‌ای که برای توتیای همسن سال پسته عادی تلقی می شدن. دیوار غم پسته تا نوک ماهدکا بلند شده بود و پرهای قشنگش مثل جدا شدن برگ‌های گلی زیبا در غروبی طوفانی داشتن شروع به ریزش می‌کردن. کوله‌اش رو باز می‌کنه تا خاطراتش رو بنویسه. اون هنگام برداشتن کوله از خونه اینقدر عجله داشت که تازه متوجه شده بود کوله پدرش رو اشتباهی برداشته. ولی مهم نبود، چون فقط یک قلم و یک کاغذ کارش رو راه مینداخت. قلمی رو از جیب کنار کوله پیدا میکنه. کاغذش هم از دفتری که در زیپ جلوی کوله بود میخواست جدا کنه که متوجه نوشته‌های در مورد خودش توی دفترچه میشه. دفتر خاطرات پدرش بود. کنجکاو میشه، چند صفحه قبل و قبلترش هم میخونه. پسته از حال میره. وقتی به هوش میاد خودش رو در بیمارستان میبینه و سرمی که در بال چپش کار گذاشته شده بود. این جملات دفتر خاطرات مدام از ذهن پسته عبور میکرد. صفحه 30. مهم نیست پسته بتونه در مسابقات دکا برنده بشه. اصلا مهم میزبانی مسابقات و پول و شهرتی که میتونه نصیبم بشه. هر احمقی میدونه مسابقات پرواز دکا فقط یه فرصت برای ثروتمند شدنه، وگرنه نه اون پسر احمق چقد دانا و نه هیچ پرنده دیگه نمیتونه اونقدر پرواز بکنه. ولی خدا این برادر احمق من در همه چیز رو خراب میکنه. باید ساکتش کنم. آره تقصیر خودشه، برای همیشه ساکتش میکنم. صفحه 25. 100 بار به این مادر پسته گفته بودم ای زن دست روی بچه بلند نکن، ولی گوش نکرد که نکرد. آخرشم زد یک بال بچه رو ناقص کرد. پسته روی تخت بیمارستان رو به پنجره مقابلش پرندگان آزاد رو نگاه میکرد. کاترین هم در کنارش بال چپش رو نوازش. کاترین از دکتر زمان مرخصی پسر رو میپرسه. دکترم میگه 1 ساعت دیگه میتونی ببریش. کاترین پسر رو میبوسه و بهش میگه من میرم زودی حسابداری رو برمیگردم، با هم دیگه میریم خونه. پسته تو دلش میگه خونه؟ کدوم خونه؟ شاید برای پسته دیگه وقت یک انتخاب بزرگ بود. همه اتفاقات جنگل، رفتار و حرفهای پدر مادر، عمو و جغد دانا عجال چشمش یک لحظه رد نمی شدن. باید تصمیم می گرفت که تسلیم بشه و زیر بار این همه قصه دق کنه و یا پرواز. راه سومی وجود نداشت. کاترین در حالی که ظرف غذای نوعی رو که برای پسته خریده بود دستش بود به اتاق برمیگرده. ناگهان ظرف از دستش میفته به زمین. بله، پسته در اتاق نبود. تنها یک پر 7 رنگ قشنگ و خوشگل روی بالش تخت اتاق به یادگار مونده بود. دوان دوان سرش از پنجره نیمه باز اتاق بیرون میبره. این ور و اون ور آسمون نگاه میکنه ولی پسته رو نمیبینه. بدو در حالی که بابا میکرد میره به طرف حیاط بیمارستان. درست زیر پنجره اتاق پسته گربه سیاه رو میبینه که داره یه چیزی رو میخوره. از شدت ناراحتی به گریه میفته. پدرش دستش رو میگیره و آروم به کاترین میگه
اطراف گربه رو نگاه کن، هیچ پری اونجا نیست. درود بچه ها، امیدوارم از داستان خوشتون اومده باشه. به امید یک روز و یک داستان دیگه.